برای بیگانه مثلا چیزا بخوری. نه نه اسمش بگیم حالا خاله بیا یعنی تا کار کدشو توضیح بدیم ما کارتو بیا کارتو بیا میشه اونم نمیشه خب دیگه حالا ما باید ببینیم و بریم دروازه ملله شده مثلا دیدن دروازه ملل
طرف کلی فشار وارد شده از طرف اینجا عالیه. بیا باشه وسط رسید. این چیکار نه یا یک کم بار عقب فرمان رها بیا اینجا. وایسا منم بگیر. ولی خب مسیر بازی به خوبی شده بعد اینجا آقای نمیشه دمت گرم توضیح میگه من نگاه میکنم صدا داره گوش اصلا کامل وارده.
گفته می‌خواستم مثلا خانم ایرانی که میان اگه کسی پلیس هست پاواشون رو نبینه نه برای آدم اینجا مخون نداشته بود. نه اینجوری هم مهمان فاخر میگم نمیخواستم مثلا کشورهای بیگانه مثلا چیزا بخوره برای این گفته فاصله پندار کم گرفت
گفتم تو هم خیلی وقت ندیدی ببینی. برو بابا این هم یک سال می‌گویی. بیا ماما اون تو بریم گفتم برو مام. نه اون تو مامان نمیشه نه بزرگم که نریم نه مامان علی آقا سلفی چه خبر؟ این نماد رویش زایش باز شدن. علی اونجا بیا. سریع بگیریم سریع بیاید منم بابا یکی هم شد یا مامان یه عکس بگیریم زیر صفر
دارم میتونم با این نداری با این چی می‌دونی؟ این که سرعتش چیزه کیفیتش میاد پایین. امروز چرا کسی میخواد بره کسی جای دعوته چرا یه دفعه در میاد میگه خب زشت دست خواهی میگه زشت دست خواهی آخرین سر هر جا می‌خوای عکس بگیری بگو آتازا.
بهتر. بکنم